جدول‌های آماده اکسل چه مزیتی دارن؟ چرا بهتره به جای اینکه به صورت دستی جدول بکشیم از استایل‌های آماده مخصوص جدول‌ها استفاده کنیم؟ بریم و با هم بررسی کنیم. دوستان خوبم سلام، من لورای نجات هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی ویدیوهای اول ما یاد گرفتیم که به کمک پنل فونت و دستور آل بوردرز و دستور فیل کالر جدول‌های خودمون رو ترسیم کنیم. یعنی دور سلول‌ها کادر بذاریم، اون ردیف‌های مورد نظرمون مثل ردیف اول رو رنگش رو با بقیه ردیف‌ها متمایز کنیم و شکل و شمایل یک جدول رو ایجاد کنیم. همه این کارها رو به ترتیب و خودمون انجام دادیم. اما توی اکسل یک سری استایل های آماده وجود داره که هم سرعت کار رو میبره بالا و هم یه سری مزیت های دیگه در مقایسه با جدول هایی که ما دستی و خودمون ایجاد میکنیم داره که من بهتون پیشنهاد میکنم از این به بعد برای ایجاد جدول از این روش استفاده کنیم. اگه خاطرتون باشه این جدول کوچیک رو ما توی ویدیوهای قبلی با هم ایجاد کرده بودیم. اومدیم سطر اول رو رنگش رو تغییر دادیم و دور سلول هامون کادر گذاشتیم به کمک گزینه آل بورده. حالا من اول یه نکته کوچیک به شما آموزش میدم قبل از اینکه بخوام از جدول های آماده استفاده کنم. فرض کنید که یه سری قیمت برای این مواردمون وارد میکنیم و حالا همینطور که خاطرتون هست چون ما توی همون جلسه آموزشیمون نوع داده هامون رو روی حالت اکانتینگ گذاشته بودیم، اینا با همون حالت داره به ما نشون داده میشه. میتونیم از این حالت برداریم روی مثلا نامبر بذاریم که علامت دلارش دیگه دیده نشه و با کاما خودمون جدا کنیم. حالا یه چند تا عدد وارد کنم و بعد همین گزینه اول رو انتخاب میکنم، فرمت پینتر رو میزنم و بقیه اینها رو هم فرمتشون رو مثل هم میکنم. حالا یه سری تعداد وارد میکنیم. ببینید این نکته که میخوام بگم یک مقدمه برای فرمول نویسی. برای اینکه ما یه فرمول بتونیم بنویسیم یه مساوی تایپ میکنیم و مثلا توی این خونه تعداد کلیک میکنیم به همون نشون میده D2 داره آدرس این خونه رو نشون میده، هم توی نوار فرمول و همین جایی که داریم تایپ میکنیم. علامت ضرب در برای فرمول نویسی ستاره است. تایپش میکنیم و روی قیمت واحد کلیک میکنیم. الان اگه توی نوار فرمول رو نگاه کنید نوشته مساوی D2 ضرب در C2. حالا اینتر که بزنم قیمت رو محاسبه کرد. تا همینجا دیدید که فرمول نویسی ساده است. حالا ما کم کم پیش میریم و نکاتش رو کامل میگیم. حالا اگه بخوام این اتفاق برای بقیه سلول ها هم ایجاد بشه نمیام دونه دونه فرمول رو بنویسم برای بقیه سلول ها. میام موسم رو میذارم این پایین. هر سلول رو اگر نگاه کنید زمانی که کلیک میکنیم یک مربع پررنگ کوچیک این گوشه دیده میشه. وقتی موس روی اون قرار میگیره شکلش تغییر میکنه و یک به اضافه ظاهر میشه. دبل کلیک که بکنم تا انتها این فرمول برای بقیه هم اعمال میشه. و اون علامتی که دیدید به این شکل ظاهر شده بود چون مقدار عدد بزرگ بود و توی سلول جا نشده بود به این حالت میدیدیم که با دبل کلیک کردن این اتفاق دیگه از بین رفت. خب پس ما حالت یه جدول معمولی رو الان با هم دیدیم که وقتی که خودمون آماده میکنیم و داخلش فرمول مینویسیم به چه صورته. خب فرض کنید که اینو من دوباره کپی کنم. البته اجازه بدید یه شیت ایجاد کنم و حالا این رو که کپی کردم بیارم اینجا و پیستش کنم. این فرمول رو پاک میکنم. این عددا داخلش باشه و این حالت آل بورده رو اینا رو برمیدارم. اول رنگ نوشته هامون رو تغییر بدیم و حالا میذاریم حالت نوفیل که هیچ رنگی هم نداشته باشه. خب این محدوده رو انتخاب میکنم. توی سربرگ هوم پنل استایلز گزینه دوم فرمت از تیبل هستش. استایل های آماده جدول هست.
ببینید قسمت بالا نوشته کاستم، جدول هایی هستش که اگر خودمون ایجاد بکنیم اینجا میبینیم. شما ممکن اولین بار این قسمت رو باز کنید همچین گزینه ای نداشته باشید. قسمت های بعدی لایت، مدیوم و دارک هستش. از نظر رنگی رنگ های روشن، اونهایی که متوسط هستن و اونهایی که تیره تر هستن، اینجوری دسته‌بندی شده که حالا بر اساس سلیقتون میان و یکی از این دسته‌بندی های آماده رو انتخاب میکنین، هر کدوم رو که دوست داشتین. فرض کنید که این گزینه رو من انتخاب کردم. این پنجره که باز میشه محدوده ای که من سلکت کردم رو مشخص کرده، نوشته مساوی از A1 این دو نقطه معنی تا میده، G5. حالا سری علامت های دلار هم میبینید که بعدا توضیح میدم اینها چه مفهومی داره. الان این عبارت داره نشون میده که این قسمتی که خطچین شده انتخاب هستش. این تیپ رو اگه بزنیم My table has headers، یعنی این ردیف اولی که من نوشتم، نام کالا، قیمت واحد، اینا سرتیترمونه یا اون ردیف اصلیمونه، هدر جدولمونه. اگر اینو نزنیم یعنی کل این اطلاعات جزو داده های جدوله و خودش میاد یه ردیف خالی اضافه میکنه به عنوان هدر. بذارید جفتش رو امتحان کنیم. الان این تیک رو میزنم، اوکی میکنم، یه جدول ایجاد کرد و این قسمت ها همه جزء هدر هستن. حالا کنترل زد میزنم، مجدد میام استایلز، فرمت از تیبل، یه گزینه دیگه انتخاب میکنم، این دفعه تیک نمیزنم، اوکی. ببینید یه ردیف خالی اضافه کرد و بهشون شماره داده، ستون 1 ستون 2. خب درستش همون بود دیگه، پس میذارم این حالت، تیک میزنم، اوکی. خب الان اولین تفاوت رو که خودتون حس کردین، ایجاد همچین جدولی خیلی راحته. توی حالت قبلی من باید می آمدم یکی یکی اون ردیف هایی که میخوام رنگش متفاوت باشه انتخاب کنم و بهش رنگ بدم. مثلا سطر اولیه رنگ باشه و همونطور که میبینید سطرها یکی در میون توسی و سفیدن. باید این کار رو دستی انجام بدم، دونه بدونه ردیف ها رو انتخاب کنم و بهش رنگ بدم. یا مثلا اگه بخوام بوردر اعمال کنم، یا مثلا این پایینش الان بوردر داره، باید انتخابش کنم و بهش بوردر بدم. پس اولین مزیتش سرعته، این که خیلی سریع اون استایل آماده رو اعمال کرد به جدولمون. دومین مزیتش اینه که اگر ما فرمول نویسی انجام بدیم دیگه لازم نیست بیایم و دبل کلیک کنیم تا اعمال بشه تا پایین. ببینید تو قیمت کل من مساوی میزنم، اگه یادتون باشه روی خونه تعداد کلیک کردم، تعداد ضرب در قیمت بود دیگه، اینجا کلیک میکنم ضرب در قیمت، اینتر که میزنم خود به خود تا پایین همه اینها پر شد. پس این هم سرعت رو میبره بالا. حالا یه لحظه برگردیم به شیت قبلی. فرض کنید که اینجا من تصمیم گرفتم که قیمت کل فرمولش تغییر بکنه، یعنی تعداد ضرب در قیمت واحد مثلا یه ضرب در 10% هم بهش اضافه کنم. حالا اینتر که بزنم اولین فرمول تغییر کرده، ولی بقیه خونه ها رو اگه کلیک بکنم توی نوار فرمول چک بکنم میبینیم که هنوز همون حالت های قبلی هست و مجدد باید بیام اینجا دبل کلیک انجام بدم تا دوباره تغییرات اعمال شه. حالا برگردیم به شیت جدید. اینجا من اگر بیام و دوباره اون 10% رو اضافه کنم، ضرب در 10% رو، ببینید تا پایین تغییرات اعمال میشه، یعنی رو هر کدوم از اینا کلیک کنم دوباره 10% اعمال شده. پس دومین مزیت اینه که زمانی که فرمول نویسی انجام میدیم به طور خودکار توی همه سلول ها اعمال میشه و اگر تغییری توی فرمول بدیم مجدد به همه سلول ها اعمال میشه و این خطا رو خیلی میاره پایین. یه زمانی ممکنه ما توی اولین سلول تغییر ایجاد کنیم و فراموش کنیم دبل کلیک کنیم. سلول های پایینی فرمول اشتباهی دارن. و حالا این مورد سومی که میگم یه جورایی تفاوت این جدول حساب میشه، شاید خیلی مزیت نباشه ولی تفاوت این جدول با جدول هایی که خودمون با دست ایجادش میکنیم. تو این جدول ها دیدید که زمانی که میایم فرمول نویسی میکنیم، یعنی تو همین قیمت کل، من یه بار دیگه انجامش بدم، وقتی مساوی رو گذاشتم تعداد رو که کلیک کردم آدرسش رو نشون داد، یعنی دقیقاً نوشت D2. علامت ضرب در یا ستاره رو که گذاشتم و قیمت واحد رو که انتخاب کردم نوشت C2.
و خب اینتر زدم و بعد از اینکه دبل کلیک کردم خونه های بعدی مثلا وقتی که اومده ردیف پایین به صورت اتوماتیک شده D3 ضرب در C3، پایینی شده D4 ضرب در C4. اما تفاوتش با جدول های آماده اینه که زمانی که ما میایم و مساوی رو میذاریم، الان اگه خونه D2 رو کلیک کنم دیگه فقط نوشته تعداد، یعنی آدرس مستقیم نداده، میگه تعداد ضرب در قیمت واحد، چون داره یک فرمول کلی رو ایجاد میکنه و توی همه خونه ها داره اعمال میکنه. یعنی نوع آدرسه‌ای یه مقدار توی این جدول های آماده متفاوته. حالا اینطور که بزنم بقیه هم آپدیت میشه و اگر رو هر کدوم از اینا کلیک کنم میبینید که فرمول همینه توی همه، تعداد ضرب در قیمت واحد و یه ات گذاشته که یعنی داره نشون میده که من دارم ستون تعداد رو ضرب در ستون قیمت واحد میکنم. این هم سومین تفاوتشون بود که گفتم حالا این میتونه خیلی جزء مزایا نباشه ولی از طرفی شاید فهمش آسان‌تر باشه، چون داره اسم ستون رو نشون میده. شاید کسی که خیلی وارد نباشه به فرمول نویسی اینو ببینه متوجه شه که خب تعداد ضرب در قیمت واحد داره میشه. تفاوت بعدیشون اینه که زمانی که جدول‌های دستی ترسیم میکنیم اگر بخوایم تغییری بدیم همینجا توی سربرگ هوم و پنل فونت باید کارا رو انجام بدیم. مثلا دوباره رنگش رو تغییر بدیم یا رنگ بوردرها رو تغییر بدیم. اما وقتی که از جدول‌های آماده استفاده می‌کنیم یک سربرگ یا یک زبانه یا یک تب اضافه میشه به تب‌های قبلیمون. یعنی اگر من اینجا بیرون کلیک کنم می‌بینید که آخرین تب هلپ هستش، ولی وقتی که روی جدول آماده کلیک می‌کنم یه تب جدید اضافه شده به اسم تیبل دیزاین که این تب فقط زمانی اضافه میشه که ما از این استایل های آماده استفاده کنیم. روش کلیک میکنیم گزینه هایی که فقط مربوط به این جدول هست رو در اختیار ما قرار میده. مثلا من اگه بخوام این استایل رو عوض کنم میتونم بیام و از همین استایل های آماده دوباره انتخاب کنم. یا توی قسمت تیبل استایل آپشنز یه سری آپشن ها داره که اینا رو من اگه تیک بزنم مثل تغییرات توی جدول اعمال میکنه. بذارید یکی از این حالت ها رو انتخاب کنیم دوباره. مثلا بذاریم روی این حالت. حالا اگر من بیام فرست کالم رو تیک بزنم اینجا استایل های آماده تغییر میکنه. دوباره حالا رنگاش رو میتونم بذارم که ببینید، ولی تفاوتش چی بود؟ فرست کالم یعنی اولین ستون هم رنگش متفاوت میشه. اگه تیکش رو بردارم میبینید که این هم مثل بقیه ردیف هاست، ولی اگر فرست کالم رو بذارم میبینید که نسبت به ستون های دیگه متفاوت میشه. هدر رو که اون همون سطر اولمونه که خب ما میخوایم قاعدتا متفاوت باشه. توتال رو یعنی ردیف آخر یا ردیف جمع هم اضافه بشه که میبینید اینجا نوشت توتال، تیکش رو بردارم هست میشه. بندد روز یعنی ردیف هامون به صورت یکی در میون رنگاش متفاوت باشه که وقتی برمیداریم از اون حالت یکی در میون سفید توسی خارج شد و اگه تیک بزنیم باز دوباره این حالت برمیگرده. لاست کالم یعنی آخرین ستون هم متفاوت باشه و بندد کالم یعنی باز ستون هامون یکی در میون باشه. بهتره که یا فقط ستون ها رو یکی در میون کنیم یا ردیف ها رو، دوتاش با هم قشنگ نمیشه. خب پس این وجود سربرگ تیبل هم تیبل دیزاین یکی از تفاوت‌های جدول دستی با جدول آماده است که یه سری گزینه‌های بیشتری در اختیار ما میذاره که این گزینه‌ها رو ما تو حالت جدول‌های دستی نداریم. تو این تیبل دیزاین یک سری موارد دیگه هم هستش، ولی ما در درس‌های بعدی که می‌خوایم جزئی تر آشنا بشیم راجبش صحبت خواهیم کرد. فعلا در همین حد اوکی هست. یک تفاوت دیگه دارن که میشه تفاوت پنجم این جدول ها. این که ما زمانی که بخوایم مرتب سازی کنیم یا فیلتر بکنیم اگر جدولمون رو دستی تایپ کرده باشیم باید بیایم و روی گزینه سورت و فیلتر کلیک کنیم و گزینه فیلتر رو بزنیم تا این فلش ها اضافه بشه و ما بتونیم عملیات سورت و فیلتر رو انجام بدیم. اما این جدول های آماده خودشون زمانی که ایجاد میشن گزینه سورت و فیلتر به طور اتوماتیک روش وجود داره و توی همین تیبل دیزاین هم که بیاین میبینید که اینجا یک گزینه با این عنوان وجود داره، فیلتر باتن
دکمه فیلتر که اگه تیکشو بردارم اون وقت این فلش ها برداشته میشه، اگه تیکشو بذارم این فلش ها وجود داره. پس ما توی این ویدیو یاد گرفتیم که تیبل های آماده از کجا ایجاد میشن. سربرگ هوم، پنل استایلز و گزینه فرمت از تیبل. تفاوت هاش رو با جدول های عادی یاد گرفتیم که 5 تا تفاوت عمده داشتن و یک سریش برای ما مناسب تر بود، یعنی کارمون رو سریع‌تر میکرد و بهتر بود که ازشون استفاده کنیم. نکته آخری که میخوام بهتون بگم، توی این گزینه فرمت از تیبل ما یک گزینه داریم به اسم نیو تیبل استایل. زمانی هستش که ما ممکنه از این جدول های آماده خوشمون نیاد و استایلش رو دوست داشته باشیم که به سلیقه خودمون اضافه کنیم. میاد نیو تیبل استایل رو میزنیم. توی پنجره نیو تیبل استایل سری گزینه‌های مختلف هست که اینا رو دونه به دونه میتونیم فرمت‌هاش رو طبق سلیقه خودمون ایجاد کنیم و از این به بعد هر موقع که خواستیم جدول آماده داشته باشیم از فرمتی که مطابق سلیقه خودمون استفاده کنیم. اول تو قسمت نیم یه اسم جدولمون میدیم، مثلا میذاریم دانش پیشه. خب قسمت اول هول تیبل یعنی کل جدولمون. اگه میخوایم ویژگی رو به کل جدولمون اعمال کنیم هول تیبل رو میزنیم. اینجا گزینه فرمت هست، روش کلیک میکنیم، دوباره پنجره آشنای فرمت سلز باز میشه. با این پنجره تا حدودی آشنا هستیم. اگر بخواین سلولی رو رنگی کنید از قسمت فیل میان کالر رو انتخاب میکنید. اگر قرار باشه کل جدولمون رنگی باشه اینجا رنگ رو انتخاب میکنیم، ولی قاعدتا اینطور نیست. پس ما اینجا با سربرگ فیل کاری نداریم. میریم تو سربرگ بوردر و آوتلاین و اینساید رو انتخاب میکنیم. الان هم خطوط داخلی و هم خطوط خارجی کادر دار شد. استایل کادرمون رو میتونیم از اینجا انتخاب کنیم، یعنی اگه خواستیم ضخیم باشه میتونیم این رو انتخاب کنیم و آوتلاین رو یعنی بیرونش رو ضخیم کنیم، داخلش همچنان نازک باقی مونده، بیرونش ضخیمه. اگر هم خواستین رنگ دیگه ای باشه میتونید از همینجا رنگش رو تغییر بدید. بذارید این رنگ رو انتخاب کنیم و حالا آوتلاین رو این رنگی کنیم. خب تو قسمت فونت هم میتونیم بیایم مثلا نوشته ها رو حالا بولد یا ایتالیک کنیم که باز نمیخوام کل جدول این ویژگی رو داشته باشه. ما الان برای کل جدول فقط کادر میخواستیم. پس اوکی میکنیم. الان پر رنگ شد، یعنی نشون میده که ما به هول تیبل یک فرمتی اعمال کردیم و اینجا هم داره نشون میده رنگ بیرون قرمزه و بقیه سلول ها خط دارن. قسمت بعدی نوشته first column strip که اگر انتخابش کنیم و فرمت رو بزنیم من میام این دفعه یه رنگ بهش میدم که اونجا تغییر کنه و توی قسمت پریویو شما ببینید. اوکی که بکنم ببینید ستون ها به صورت یکی در میون رنگش تغییر کرد، ستون های فرد. حالا اگر second column strip رو بزنم و این دفعه یه رنگ دیگه بدم اوکی کنم، الان میبینید که از ستون دوم به بعد تغییر رنگ داد. پس همون یکی در میون کردن ستون ها رو میتونیم اینجا اعمال کنیم. من دوتا رو لازم ندارم، روش کلیک میکنم کلیر رو میزنم که پاک بشن. دوتای بعدی همین گزینه است. در مورد ردیف دوباره یه امتحان بکنیم که فقط ببینیدش. ردیف های اول و ردیف هایی که از دوم به بعد هستن باز یکی در میون شد. این دوتا رو هم من خیلی دوست ندارم پس پاکشون میکنم. خب بعد نوشته last column یعنی ستون آخر رو فقط بخواد رنگش رو متفاوت کنه، اینم نمیخوام. بعد نوشته first column یعنی ستون اول که باز اینم نمیخوام. header رو چرا میخوام ردیف اولم فرض کنید یه رنگ تیره باشه، پس توی قسمت فیل اینو میذارم. بعد میام توی فونت و رنگ نوشته هامو سفید و بولد هم میزنم. اوکی. توتال رو اگر بخوام ردیف آخر هم متفاوت باشه که توتال رو هم میتونم همین کار رو باش انجام بدم. اوکی. خب حالا اینو اوکی میکنم. اگر بیام توی قسمت فرمت از تیبل میبینید که توی قسمت کاستم با اسم دانش پیشه روش که موسم رو نگه میدارم اسم دانش پیشه اضافه شد. خب میتونم الان اینو انتخاب کنم و از همینجا دومی رو بهش اعمال کنم، یا حتی میتونم بیام توی تیبل دیزاین و از اینجا اعمال کنم. میبینید که اون ویژگی هایی که براش تعریف کردم بهش اعمال شد.
خب سعی کنید که از این به بعد اگر خواستید جدول استفاده کنید بیاید سربرگ هوم، پنل استارز و از قسمت فرمت از تیبل جدول مورد نظرتون رو انتخاب کنید. اگه اینا مورد پسندتون نیست یه دونه کاستم بسازید، ذخیره‌اش کنید و از این به بعد از همون استفاده کنید. یه مسیر دسترسی به این گزینه توی محل دیگه‌ای وجود داره. سربرگ دوممون اسمش سربرگ اینسرت هستش و اگر نگاه کنید گزینه سوم نوشته تیبل. بذارید یه دونه شیت دیگه انتخاب کنید و مثلا اینجا اینسرت الان تیبل فعاله. اگه تیبل رو بزنم همون پنجره اول باز میشه، اوکی که بکنم میاد و همون اتفاقا میفته. 2 تا مسیر برای دسترسی به استایل های آماده: سربرگ هوم، پنل استایلز و گزینه فرمت از تیبلز یا سربرگ اینسرت و گزینه تیبل از پنل تیبلز. امیدوارم این ویدیو براتون مفید باشه. سعی کنید که از همین روش برای ترسیم جدول هاتون استفاده کنید و از این به بعد دیگه دستی جدول نکشید. اگه ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید، نظری داشتین، سوالی داشتین کامنت بذارین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.